ورساج و فرخار که از ولسوالی های سردسیر و زیبای ولایت تخار محسوب می شوند، این روزها میزبان صدها مهمان و توریست هستند که از دورترین ساحات افغانستان به این ولسوالی های سرسبز می آیند و از داشته های طبیعی و محصولات باغداری آن مستفید می شوند. شماری از بازدید کنندگان در حالی که از امنیت و تلاش های نیروهای امنیتی و دفاعی در این ولسوالی ها ابراز قدردانی می کنند، اما تاکید دارند که باید حکومت و نهادهای بین المللی این ولسوالی های زیبا را به عنوان پارک ملی انتخاب نموده و در راستای انکشاف و پیشرفت آن کار نمایند. عتیق الله یتیش گزارشی دارد. با بهتر شدن وضعیت امنیتی در سراسر کشور، به خصوص تخار، این روزها ورسج و فرخار که از ولسوالی های سرسیر و زیبای این ولایت محسوب می شود، میزبان صدها مهمان و توریست هستند که مهمانان از دورترین نقطه افغانستان به این ولسوالی ها می آیند و از هوای پاک، دریاچه ها و آبهای روان آن مستفید می شوند. شماری از بازدید کنندگان، از حکومت می خواهند تا این دو ولسوالی را به عنوان پارک ملی انتخاب نموده و در قسمت انکشاف و زیباسازی آن کار نماید. اینجا فضای واقعا آرامی است و فضای بسیار زیبا. مردم ولسوالی ورسج واقعا زحمت کشیدن، از منابع آبیشان استفاده خوبی کردن. ساحات سرسبز است، باغ است، میوه است. در فصل بهار و تابستان سیاحین به اینجا زیاد میرن به خاطر که بسیار هوای دلانگیز زیبا داره. ما از مسئولین امارت اسلامی میخواهیم که از رهبری امارت اسلامی میخواهیم که این دو ولسوالی زیبای ولایت تخار به صفت پارک ملی اعلام بکنن تا مردم تشویق شوه و سیاحین بیشتر به اینجا بیاید. در این حال مسئولان دفاعی تخار که به خاطر بررسی اوضاع امنیتی به ولسوالی های فرخار و ورسج تخار رفتند، به سیاحین اطمینان می دهند که در قسمت تامین امنیتشان از هر گونه سعی و تلاش دریغ نخواهند ورزید. در قسمت امنیت، تامین امنیت به همه همشهریای عزیز، به تمام مردم افغانستان، به تمام سیاحین افغانستان که می آیند به سیاحت افغانستان، اطمینان کامل می دهیم که ما تانستیم ولسوالی ورسجا با نیروهای کافی که در اینجا هستن در خدمت شما هستن، امنیت را برای شما فراهم ساختن. شما بیاین، از سیاحت تان لذت ببرین. ولسوالی های فرخار و ورسج تخار از آبهای فراوان و هوای پاک برخوردار است که در این اواخر باغداری و مالداری در این دو ولسوالی رشد و چشمگیری داشته است. با گفته شماری از باشندگان ورسج، در صورتی که حکومت از آب دریای این ولسوالی به خاطر تولید برق استفاده کند، ورسج می تواند برق ولایت‌های شمال شرقی را تامین نماید.